خواهشاً لطفاً اول از خودت بپرس چرا همچی چیزی برای من مهمه؟ چرا میخوام بدونم که پارتنرم دخترم قبلا رابطه هایی داشته یا نداشته که حالا که بهش نزدیکتر شدم و علاقه‌مند شدم بهش و در واقع میخوام رابطه‌ام رو جدی‌تر بکنم، حالا که میخوام درخواست ازدواج بهش بدم، چرا میخوام بدونم قبلا با کسی بوده یا نه؟ به نظر من اول به خودت مراجعه کن. ببین اولین تجربته که با یه خانومی خودت قبلا با کسی نبودی؟ آیا رابطه نیمه و نصفه و به نتیجه نرسیده‌ای نداشتی؟ که اگر داشتی پس اون دختر هم میتونه تجربه مشابه به تجربه تو داشته باشه. درسته؟ گرفتی چی شد؟ هدف من از طرح این جرقه و سوال توی ذهن تو اینه که اول به خودت جواب بدی که دقیقاً چرا اومدی این ویدیو رو باز کردی. میخوای بفهمی که اون دختر قبلاً با کسی رابطه داشته یا نه که به چی برسی؟ به اینکه انگ خراب بهش بزنی؟ اگر مطابق اسلام و اعتقادات اسلامی هم بهش نگاه بکنی، به شرط اینکه خودت قبلاً هیچ رابطه‌ای نداشتی این موارد رو بررسی کن و مطابق با ارزش‌هایی که توی ذهنت رفتار کن. بعدش هم انتخاب کن که میخوای با همچین دختری باشی یا نه. وگرنه از این لحظه به بعد که اون دختر رو برای ازدواج یا رابطه ثابت و طولانی و یا ازدواج سفید انتخاب کردی، معیارهای دیگه‌ای برای خوشبختی و رابطه طولانی وجود داره. باید حواست به اونا باشه. هر خانومی، هر دختری که صرفاً قبلاً رابطه جنسی داشته خراب نیست. کی خرابه؟ اون آخر ویدیو بهت میگم. خب بریم سراغ نشانه ها. میخوام مورد اول رو از اوایل رفاقتتون بهتون بگم. اون موقعی که با همدیگه دارین چت میکنید، حرف میزنید و در واقع رابطتون در حد تماسای مجازی هست. یه نشانه اینه که کلا عکس فرستادن براش آسونه. یعنی هنوز شما عکسی ازش نخواستین یا برای اولین بار خواستین، خیلی راحت برای شما عکس ارسال میکنه و حتی ممکنه اون عکس با یه لباس راحتی باشه، با یه لباس بدن نما باشه، با یه لباسی باشه که چاک سینه‌اش بیرونه، چون قبلا این کار رو کرده و براش عادیه. یا اینکه اگر ازش بخواین که با چت رابطه بگیرین و لذت ببرین، پایه است و خیلی ریلکس و راحت براتون مینویسه و تمام حس و حال واقعی که توی تماس فیزیکی و واقعی ممکنه داشته باشی میتونه به متن بیاره، بنویسه، حس بده و حس بگیره. ازش تماس تصویری بخواین خیلی زود و راحت قبول میکنه و مشکلی باهاش نداره. اما بالعکس خانومی که با شما داره اولین رابطه‌اش رو تجربه میکنه و در واقع به این راحتی و با کسی رفیق نشده، کلاً فقط به چت اکتفا میکنه و حتی فرستادن عکسای عادی روزمره هم براش سنگین و سخته. خیلی نمیتونه راحت باشه تا برسه به اینکه بخواد با لباس راحتی یا لبن‌تور برای شما عکس ارسال بکنه. مورد دوم، از وقتی بگم که از چت دیگه به دیدار رسیدین و تعداد دیداراتون بالا رفته. اگر با یه دختر خانم پیوند عاطفی خوبی رو برقرار بکنید و به هم دیگه نزدیک شده باشید، در حد لمس و چراغ سبز و دست دادن و یه بغل عادی خودشو در اختیار شما قرار میده. اما اگر زنی باشه که قبلا تجربه های رابطه رو داشته، بعد از یه پیوند عاطفی خوب نمیتونه، طاقت نمیاره که به یه بغل ساده بخواد ختمش بکنه. چراغ سبز میده، شما گرفتی نگرفتی، خودش دست به کار میشه. برهنه شدن و استارت رابطه با شما براش خیلی راحته، هیچ خجالتی براش نداره، هیچ استرسی نداره، ریلکسه و در حین رابطه هم از عمل کردش میتونید متوجه بشین که این فعالیت ها، این مدل رابطه برای بار اول نمیتونه باشه. و یه نکته مهم رو هم اینجا بهتون بگم. ببینید، درسته که الان به واسطه فضای مجازی و به واسطه کانال‌های مشابهی مثل کانال ما آموزش‌های خیلی زیادی وجود داره و الان خیلی‌ها شاید با خودشون بگن که عملکرد اون زن داخل رخت خواب ملاک نمیشه و شاید با آموزش‌ها متوجه شده. اما من یه مثال میزنم که شاید اینو شنیدین قبلا. ببینید، یه نفر که هر روز یه ویدیو آموزشی شنا رو نگاه میکنه، به نظر شما میتونه اولین باری که توی آب پرید از غرق شدن خودش جلوگیری میکنه که هیچی، با مهارت هم شنا بکنه و طبق همون فیلمی که دیده پیش بره؟ نه، به هیچ وجه نمیشه. پس اینجا هم اون زن که عملکرد ماهرانه ای رو توی رابطه داره، اونم رابطه اولش با شما، نمیتونه اون مهارت رو فقط از صرفاً ویدیوی آموزشی دریافت کرده باشه و به احتمال زیاد قبلاً رابطه هایی رو داشته. مورد بعدی این که معمولاً خانم ها
به روابط آقایون، به اینکه قبلا با دخترانی بودن یا نبودن حساسن، این مسئله رو چک میکنن، در موردش سوال میپرسن، بررسیش میکنن و در همون اوایل رفاقت و هنوز وقتی رابطه خیلی جدی نشده این سوال میندازن وسط که از روابط قبلیش، از اینکه با خانومی بوده یا نبوده، در چه حد بوده بپرسن و بدونن. اما دختری که خودش قبلا رابطه‌هایی داشته از این گفتگوها، از این پرسجوها فراریه. سعی میکنه چنین بحثایی رو وسط نیاره که اگر شما هم بپرسی و بخوای بدونی این موارد رو، به احتمال خیلی زیاد میپیچونه و بحث رو عوض میکنه. و یا اگر نتونه بپیچونه، اطلاعاتی که میده سر و ته نداره. دروغگو کم حافظه است دیگه. ممکنه حرفایی که از گذشتهش میگه هی عوض بشه، هی یادش بره که قبلا چیا گفته. در واقع خیلی نقص و نقیض وجود داره توی حرفاش. مورد چهارم، لاس زدن راحته. اینکه راحت لاس میزنه. ببینید لطفاً دقت کنید. این مورد رو با یه خانم که قدرت روابط اجتماعیش بالاست اشتباه نگیرید. اینکه راحت حرف بزنه، بگه، بخنده، شوخی بکنه، اینا نشانه نیست. لاس زدن به اون قسمتی از رفتار و حرفاش میگیم که رنگ و بوی جنسی داشته باشه. مثلا هی میخواد تیکه بندازه، شوخی بکنه، حرفای این چنینی رو وسط بیاره، جمله‌ای که قراره بگه رو یه جورایی مورد دارش میکنه، حال جنسی بهش میده و در واقع این مدل حرف زدن لمش شده و براش خیلی راحته و این خیلی فرق میکنه با اینکه یه خانم بخواد شوخ طبع باشه و راحت با شما صحبت بکنه. خب پس این دست از نشانه ها و رفتارها میتونه علائمی باشه که نشون میده رابطه های متعدد داشته یه خانم. اما تاکید میکنم صرفاً یک مورد نمیتونه این قضیه رو ثابت بکنه. باید هر مورد رو تمام جوانبش رو در نظر بگیرید، دقت بکنید که زود قضاوت نکنید. و یه مورد مهمتر دیگه هم این که با کره بودن یا بی کره بودنش به هیچ وجه، تاکید میکنم به هیچ وجه و 100% نمیتونه دلیل بر این بشه که قبلا رابطه داشته یا نداشته. چون پرده یا باشگاه رفتن یا یه تصادف یا یه زمین خوردن اتفاقی ممکنه با یه پریدن توی بازی، توی عالم کودکی اتفاق افتاده باشه. تمام این اتفاقات میتونه دلیل بر از بین بردن پرده باشه. و نکته مهمتر دیگه این که خیلی از خانم‌ها کلاً از همون لحظه به دنیا اومدنشون این پرده رو ندارن. پس این مورد ملاک خوبی برای تشخیص نمیتونه باشه. از طرف اینم بگم که یه خانومی که مثلا با مردای زیادی رابطه داشته، ممکنه رابطه فقط با دخول از جلو نبوده باشه، ممکنه رابطه از پشت داشته باشه یا مثلا رابطه دهانی داشته. بنابراین بازم تاکید میکنم که بررسی این مورد به هیچ وجه فایده‌ای نداره. خب حالا یه صحبت مهمتر از اینا باهاتون دارم. ببینید اگر براتون دغدغه است و بی شدت وسواس دارین و حتما میخواین که این مورد رو کشف بکنید که کسی که قراره باش ازدواج بکنید با کسی رابطه داشته یا نه، و اگر بفهمید که داشته نمیخواین که باش باشین، خب این که انتخاب شماست و حق شماست و محترمه. ولی لطفاً قبلش به این نکته‌ای که میگم تمرکز کن. یه خانم که با توجه به نیازی که داشته، با توجه به رابطه‌ای که توش بوده، تنش رو هم به رابطه کشونده و حالا اون رابطه نصف و نیمه تموم شده و حالا نوبت شماست و شما به تورش خوردی رو خراب ندون، پسش نزن. شاید واقعاً چند تا رابطه جدی نزدیک به ازدواج داشته و تحت تاثیر محکم شدن پیوند عاطفیش با اون آقا نتونسته کنترل داشته باشه، نیازش اونو به رابطه کشونده، نیازش رو در رابطه‌ای که قرار بوده به ازدواج ختم بشه برآورده کرده. این خانم فرق میکنه با خانومی که تنوع طلبه، هیجان طلبه، هیچ ثبات اخلاقی نداره و هر هفته با یکیه و کلا روش زندگیش و لم زندگیش هیجانیه. قطعا همچین خانومی بعد از رابطه با شما هم از شما سیر میشه و سراغ نفر بعدی میره. که شناخت این مدل خانم ها از طریق دوستانی که باهاشون بیشتر در رفت آمده راحت تره. پس درست انتخاب کنید که بعداً اسیر اشتباه نشید. و برای بار آخر به عنوان جمله آخر میگم که خانمی که قبلا رابطه داشته صرفاً خراب نیست. امیدوارم مطالب این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر همراه جدیدمون هستین کانال رو سابسکرایب کنید، کنارمون باشید تا با هم رشد بکنیم و خانواده‌مون رو بزرگتر بکنیم. پس امیدوارم که توی ویدیو بعدی هم ببینمتون. دوستتون دارم. خدا پشت پناهتون.